درود میفرستم به همه شما عزیزان و جلسه 12 با آموزش کاربردی AVR از سایت تکسین لب رو شروع میکنم با مبحث اینتراپت یا به همون زبان فارسی شیرین خودمون وقفه. از جلسات قبلی مخصوصا جلسات تایمر کانتر شما حتما به خاطرتون دارید که ما یک چیزی رو معرفی کردیم به نام اینتراپت. اونجا چیزی که داشتیم به عنوان اینتراپت توی تایمر کانتر این بود که به عنوان مثال اگر اوورفلو میشد تایمر کانتر من به انتهای شمارش خودش رسیده بود یا حالا کامپر مچ رخ داده بود، یک اینتراپت به اصطلاح رخ میداد و یک روتین یا ساب پروگرام که شما نوشته بودین، یک چند خط برنامه که شما نوشته بودین اجرا میشد و بعد از اینکه اون رو انجام میداد به ادامه کار خودش میپرداخت. خب مفهوم اینتراپت رو من اگر بخوام به طور کلی به شما بگم، چون اینتراپت فقط توی تایمر کانترها نیست که وجود داره، حدود 21 مورد توی دیتا شیت حالا 18 که ما داریم بررسی میکنیم برای منابع اینتراپت ذکر شده که اینها از واحدهای مختلف تایمر کانتر رخ میدن. مفهوم تایمر کانتر رو من اگر بخوام حالا به طور کلی براتون بگم، از دو بخش میتونم بگم تشکیل شده، یک بخش نرم افزاری و یک بخش سخت افزاری. اول از همه من میام بخش نرم افزاری اون رو برای شما توضیح میدم. توی یک برنامه کلی که ما به زبان C برای میکروکنترلرمون مینوشتیم، خب اول که یک سری کدها بود که شارپ اینکلود بود و غیره که ابتدای کد ما محسوب میشن و من به این بخشا زیاد کاری ندارم. یک سری توضیحات که نمیشه گفت کانفیگوریشن هایی بود این وسط که مثلا به عنوان مثال میگفت کدوم پین و کدوم پورت خروجی باشه، ورودی باشه، پول اپ پول داون باشه و به همین صورت تنظیمات قسمت های مختلف تایمر کانتر ما رو یا میکروکنترلر ما رو، بخش های مختلف پریفرال ها رو تنظیم میکرد و در نهایت یه حلقه وایل داشتیم که گفتیم با حداکثر فرکانسی که خب میکروکنترلر ما کار میکنه برای هر سایکلی که میتونه با چه سرعتی انجام بده اون حلقه وایل رو انجام میده. یک بخش جدید این بالاتر بعد از شارپ اینکلود اضافه شد که اینتراپت ما بود، روتینش اونجا نوشته میشد و من میخوام بیشتر روی همین دو قسمت تمرکز کنم و برای شما توضیح بدم. پس دو بخش داریم ما. یک بخش ما که اینجا هست به نام اینتراپت روتین و اینجا کد من نوشته میشه، یک سری اعمالی که من میخوام این قسمت انجام بده و بیام پایین تر که حلقه وایل من هست، وایل که همیشه اجرا میشه و یک سری دستورالعمل هایی که اینجا نوشته شده. به عنوان مثال یک چیزی رو که داره دائم چک میکنه اینجا توی حلقه وایل اگر بنویسیم به متد پولینگ یا حالا سر زدن های متوالی و اگر حالا توی اینتراپت یا توی تایمر کانتر انجام بدیم که مخالف این قضیه هست و توی هر سایکل اصلا نمیاد میکروکنترلر ما و پردازنده درونی اون رو درگیر کار خودش بکنه. از این مسائل که بگذریم، تمرکز ما شد روی دو قسمت. قسمت اول که همین وایل هست و من یک سری دستورالعمل هایی رو نوشتم. به عنوان مثال من اگر اینجا نوشتم که پورت A من بیاد یک مقداری رو بگیره یا یه سری دستورالعمل های دیگه که سیگنال های کنترلی رو روی پورت های من برای من تولید کنه، یا ADC مثلا گفتیم یه متغیری داشته باشیم برابر با read ADC و اینجام که مثلا شماره 0 رو وارد کنیم که از پین 0 پورت A بخونه و به همین صورت من یه سری دستورالعمل های اینجا بنویسم و من یک وقفه ای دارم فارغ از این که اصلا اون وقفه چی هست، از کدوم واحد من هست و اینجا یه سری دستورالعمل های نوشتم. به عنوان مثال اگر این اینتراپت من مثل جلسه قبلی برای تایمر کانتر من باشه، میخوام وقتی اوورفلو شد بیاد زمان رو محاسبه کنه یا بیاد توی هر اوورفلو یک مقداری رو چک کنه، یک پینی رو چک کنه، یک کاری انجام بده
که به صورت زماندار هست. به عنوان مثال اگر من تنظیم کرده باشم دوره تایمر کانتر من 1 میلی ثانیه باشه و بعد بیام توی این وقفه بگم که اینجا این دفعه بنویسم read ADC صفرم هست، یه متغیری رو برابر با این قرار بدم. تفاوت این با اینجا این هست که این هر سایکل با سرعت خیلی زیاد داره اجرا میشه، مگر اینکه ما یک دیلی گذاشته باشیم توش، که این دیلی گذاشتن هم خودش معایبی داره. مثل اینکه خب شما دیلی که دارین میذارین یعنی عملاً دارین میکروکنترلر و پردازنده خودتون رو میفرستین دنبال نخود سیاه. این اصطلاح عامیانه رو دارم میگم چون که عملاً دارین شما با یک اعمال بدون نتیجه پردازنده خودتون رو مشغول میکنین تا به اون مقداری که اونجا دیلی گذاشتین این عملی رو انجام نده و همونجا گیر کنه. خب توی این مدتی که شما اینو فرستادین دنبال یک کار بی نتیجه میتونین خیلی کارهای دیگر رو انجام بدین و پرفورمنس خودتون رو به همین صورت ببرین بالاتر. خب چرا این کار نکنین؟ شما میتونین با مفهوم اینتراپت این کار رو بکنین، به این صورت که خب شاید اصلا کمتر از 1 میلی ثانیه نیاز نباشه که میکروکنترلر من بره سراغ ADC و اون مقدار رو بخونه. در مواردی مثل سنجش دما یا همون دماسنج ما که میخواد دمای یک محیط رو کنترل بکنه، توی محیط صنعتی نه، ولی خب توی یک محیط دیگه که حتما باید دما ثابت بمونه توی یک رنجی، حالا مثلا گلخونه باشه، میخواد مرغداری باشه یا هر چیز دیگه، ولی خب حتما نیاز نخواهد بود که شما هر 1 میلی ثانیه بیان دما رو چک بکنین. شاید هر 1 ثانیه، هر 10 ثانیه حتی این مقدار رو بیان چک بکنین که دمای محیط من چقدره، هیچ مشکلی پیش نمیاد. خب پس من چرا باید با فرکانس خود میکروکنترلر من که به عنوان مثال اگر 1 مگ باشه با دوره زمانی 1 میکروثانیه‌ای بیام هر دفعه دماسنجم رو چک بکنم؟ یا حالا اگر تا 16 مگاهرتز هم که میتونید شما فرکانس ورودی به میکروکنترلتون بدین که خب خیلی دوره زمانی کوچکتری، قطعا به این نیاز نخواهد بود توی خیلی از محیط‌ها برای پروژه مثال ما که دماسنجه و ما میتونیم این رو با تایمر کانترمون انجام بدیم. بگیم 1 میلی ثانیه، 100 میلی ثانیه، 10 ثانیه، به دقیقه هستن شاید بیشتر که مدت زمانی طول کشید، اینتراپت اوورفلو تایمر کانتر ما انجام میشه و اونجا میاد این دما رو از ADC میخونه و حالا متناسب با همون یک عکس العملی از خودش نشون میده. خب این اینتراپت که اینجا توضیح دادم از لحاظ نرم افزاری و از دید نرم افزاری بود که برای شما توضیح دادم و اینکه این دو بخش چطوری هست، و در آخر که میخوام از دید نرم افزاری بهتون بگم که میکروکنترلر من داره همیشه این حلقه وایل رو انجام میده به صورت عادی، شماره 1 میذارم و اگر اون اتفاقی که برای اینتراپت من مشخص کردم که اینجا مثال من اوورفلو شدن تایمر کانتر بود رخ بده، هر جای وایل که بود مثلا بعد از پورت A یه سری دستورالعمل‌هایی نوشتیم و بعد رید ADC و این وسط هست، همینجا اوورفلوی تایمر کانتر من اتفاق میفته. به اصطلاح میتونم بهتون بگم که همینجا پاز میکنه، به اصطلاح ما البته، حالا کاری که عملا میکروکنترلر انجام میده چیزی از متفاوت با این که توی بخش سخت افزاری اسلاید بعدی بهتون میگم. همینجا وامیسته و میاد این روتین رو اجرا میکنه، به انتهاش که رسید دوباره برمیگرده به همینجا و کارش رو ادامه میده. یعنی اینتراپت من اولویت داره بر کدی که توی حلقه وایل نوشته باشم. و حالا از دید سخت افزاری میکروکنترلر من و در اصل کور اصلی پردازنده‌ای که در اون وجود داره، عملی که برای اینتراپت انجام میده اینه که هر جا که بود کارش رو متوقف میکنه و میره سراغ روتینی که به صورت نرم افزاری ما براش نوشته بودیم و بعد دوباره برمیگرده از همون جایی که داشت برنامه رو اجرا میکرد به ادامه کار خودش میپردازه. اما این چطور هست؟ از جلسه دوم شما به یاد دارین که ما یک رجیستری داشتیم به نام PC یا همون پروگرام کانتر. یک واحد حافظه هم داریم که برنامه‌ای که ما نوشتیم توی این حافظه نوشته شده. چند قسمت اول که برای
بوت هست و اون کانفیگوریشن های اولیه‌ای که میکروکنترلر من باید انجام بده و برای بالا اومدن و راه اندازی اولیه شدن. بعدیش پروگرامی هست که برنامه نویس من انجام داده و به عنوان مثال اگر من فرض کنم که اینجا برنامه اینتراپت روتین من قرار داده شده باشه. بغل اینا میتونیم شماره های هر خونه حافظه رو بنویسیم، به عنوان مثال 0x حالا یک چیزی که این آدرس خونه حافظه هست و آخرین آدرس خونه حافظه‌ای که الان داره اجرا میشه همواره توی پروگرام کانتر من قرار داره. خب به عنوان مثال اگر ما یک خونه حافظه‌ای داشته باشیم که داشته باشیم 0x00ff، حالا این شماره مبنای هگزی که من اینجا نوشتم و همینطوری فعل دارم میگم، نه که چیز قطعی باشه و این قابل تعمیم باشه به حتما 80 مگا 32. به عنوان مثال میگم یه خونه حافظه ما هست به این آدرس که از 0x0 4 تا 0 شروع شده از اینجا و من توی این خونه حافظه قرار دارم و این در حال حاضر توی پروگرام کانتر من هست. یعنی آخرین خونه حافظه که الان میخواد اجراشم بکنه اینجا از 0x00ff. توی اینجا داره یه کاری رو انجام میده. بلا فاصله این وسط یک دونه اینتراپت رخ میده. به چه علت؟ به عنوان مثال تایمر کانتر من اوورفلو شده و یک روتینی من توی این قسمت برای اوورفلو شدن تایمر کانتر نوشتم توی یک خونه حافظه جدید. به عنوان مثال خونه 0x10ff. خب پس پروگرام کانتر من تو مرحله بعدی که این اینتراپت رخ داده توسط واحد وقفه پر میشه با مقدار 0x10ff و از اینجا شروع میکنه به اجرای برنامه و روتین رو انجام میده. در انتهای روتین اینتراپتی که من نوشتم یک ریترنی هست که این ریترن باز خودش یک روتین دیگر رو صدا میزنه که اون روتین داره میره نگاه میکنه که این برنامه من تا کجا بود اجرا کرده بودم که بعد اومدم توی این اینتراپت روتینم و برمیگرده به همونجا. این عمل رو اینطوری انجام میده که یک رجیستر موقت داره که به عنوان مثال 0x20ff رو اون میریزه توی اون رجیستر موقت و بعد میره سراغ اینتراپت روتین. حالا اون ریترنی که اون انتها داره اجرا میشه میره سراغ اون رجیستر موقت و بعد اون مقدار خونه حافظه که داشت تا اونجا اجرا میکرد رو دوباره برمیگردونه به پی سی من و عملش رو اثر میگیره. پس اینجا من یه دونه به عنوان مثال تمپ رجیستری هم دارم و مرحله بعدی پی سی رو هم من بکشم براتون. که این رجیسترها اینطوری پر میشن که وقتی رسیدم به اینجا یک روتین رخ داد، تمپ رجیستر من میشه 0x0100. این چرا شد این؟ چون تا 0x20ff رو که اجرا کرد، دفعه بعدی که میخواد برگرده باید از خونه بعدیش خب شروع بکنه که به علاوه یک اون میشه این مقدار. این مقدار رو تو تمپ رجیستر قرار داده و بعد از اینکه آدرس روتین من برای اینتراپت توی پی سی قرار گرفت و تا انتها رسید و ریترن اجرا شد، کاری که ریترن میکنه اینه که دوباره این رو برمیگردونه توی پی سی من که 0x0100 هست. یعنی از خونه بعدی این دوباره شروع میکنه به اجرا کردن ادامه برنامه من. پس این اولویت داشتن اینتراپت به پروگرام از لحاظ سخت افزاری هم برای شما به نظرم روشن شد
و تقریبا حالا نه به طور کلی ولی خب به خاطر اینکه یک ارتباطی بین این دوتا برقرار کنم که برای شما شاید جالب باشه، تقریبا میشه گفت اون کدهایی که شما توی وایل 1 مینوشتین توی اینجا قرار میگیره و خب اون اینتراپت روتین شما که توی اسلاید قبلی بهتون نشون دادم توی اینجا قرار میگیره، داره اینجا رو اجرا میکنه. یک اوورفلو تایمر کانتر به عنوان مثال میاد میره توی اینتراپت روتین و دوباره برمیگرده ادامه برنامه من رو از اینجا اجرا میکنه. حالا که با مفهوم اینتراپت ما آشنا شدیم و به طور کلی دونستیم که اصلا چی هست، چطوری اجرا میشه از لحاظ نرم افزاری، از لحاظ سخت افزاری، من میام به صورت خاص‌تر توی ATmega 32 برای شما میخوام بگم که این اینتراپت چطوری هست. خب اینجا میبینین که اینتراپت من منابع مختلفی میتونه توی ATmega 32 داشته باشه. 21 سورس برای اینتراپت توی دیتا شیت ATmega 32 ذکر شده. باز توصیه میکنم بهتون که بخش اینتراپت ATmega 32 رو توی دیتا شیت اگر خواستین دقیق تر مطالعه داشته باشین حتما یک نگاه بکنین و جزئیات دقیق تر رو از اونجا ببینید. اما این جدول رو حالا من به طور خلاصه اینجا میارم براتون. اگر افرادی هستن که سراغ دیتا شیت نمیرن، خب من به طور خلاصه اینجا بیام براشون بگم. خب اگر این جدول رو نگاه بکنیم می‌بینین که 3 مورد از اینجا هستش external interrupt. این چند مورد به طور کلی تایمرن. اینجا هم خب پریفرال های ارتباطی هستن مثل SPI و UART. ADC به همین صورت حافظه EPROM، آنالوگ کامپاراتور یا همون مقایسه کننده آنالوگ ما، میشه شبیه سازیش کرد مدلش رو با یک آپ امپ که بدون فیدبک باشه. بگم منظور من رو متوجه شده باشین آنالوگ کامپاراتور چی هست. در غیر این صورت توی دیتا شیت حتما یه نگاهی بکنید که متوجهش بشین. مقایسه میکنه دو ورودیش رو با هم دیگه و متناسب با همون اینکه کدوم از کدوم بزرگتر باشه حالا یه سری خروجی هایی رو برای شما میده. تو وایر که اون هم یک پریفرال ارتباطی هست و مورد آخر که استور پروگرام مموری ردی هست. خب بعضی از این بخشایی که اینجا مشاهده میکنیم موارد پیشرفته‌ای هست که توی این دوره مقدماتی ارائه نخواهد شد، اما مواردی مثل تایمر رو که شما اصلا به طور کامل براتون توضیح دادم. به عنوان مثال مورد اول رو شما نگاه بکنید که تایمر کانتر اوورفلوش میاد یک سورس میشه برای اینتراپت دادن. خب به همین صورت تایمر کانتر 1 هم هست توی این که اوورفلو داره، تایمر کانتر 0 هم هست، کامپر مچ ها هم هست و به همین صورت. خب پس این اینتراپت کلی که من داشتم میتونه 21 منبع اینتراپت داشته باشه و به این دلایل اگر خودمون اون رو فعال کرده باشیم اتفاق بیفته. تایمر کانتر اوورفلو رو برای شما گفتم. چیزی که به عنوان مثال و برای پروژه این جلسه میخوام برای شما بگم اکسترنال اینتراپت هست یا وقفه خارجی. این که اصلا این چی هست، چون چیزی مثل یوزات رو که ما توی جلسات آینده قرار براتون توضیح بدیم به عنوان پریفرال ارتباطی سریال که اونجا خب مطمئنا اینتراپتش رو هم توی همون جلسه به طور کامل براتون میگم. چیزی مثل ADC که ما جلسات قبلی بررسی کردیم، اگر اینتراپتش رو فعال بکنین وقتی اون مقدارش رو کچ میکنه، اون مقدارش رو به طور دیجیتال میگیره، میتونه به شما اینتراپت بده. و اکسترنال اینتراپت رو که توی همین جلسه پوشش میدم و آموزش میدم بهتون، یک پروژه هم ازش انجام میدیم که علاوه بر مفهوم اینتراپت که کامل جا بیفته یک پروژه عملی هم انجام داده باشیم و علاوه بر اون اکسترنال اینتراپت رو هم متوجه بشیم که چی هست. آموزش اکسترنال اینتراپت رو هم من به صورت پروژه محور میرم جلو. به نظرم فوایدی داره این کار. پروژه‌ای هم که برای این دفعه در نظر گرفتم همون پروژه روتینیه که هم برای اکسترنال اینتراپت به عنوان یه پروژه ساده در نظر میگیرن که پروژه فرکانسی متره.
شما اگر یک سیگنالی رو که به صورت البته پریودیک هست، یعنی متناوب هست، به ورودی میکروکنترلرتون بدین، حالا بخواین فرکانس این سیگنال رو و موج ورودی رو محاسبه بکنید. حالا مثال هایی از اون میتونه موج سینوسی باشه، میتونه موج مربعی باشه و قس الهازا، هر سیگنالی که پریودیک باشه. و البته مواردی که حالا توی شکل به نظرم بهتر متوجه بشین وقتی بکشم، اینها رو ما توی این پروژه میخوام بیام فرکانسش رو حساب بکنیم. هرچند که در نظر بگیریم فرکانسی که ما میتونیم اندازه بگیریم قطعا از فرکانس داخلی خود میکروکنترلر بیشتر نخواهد بود. به عنوان مثال اگر حد اکثر شما دارین 16 مگاهرتز با کریستال به میکروکنترلرتون میدین، یک سیگنال 32 مگاهرتزی رو شما نمیتونین بیان با این فرکانسش رو محاسبه بکنید. اینکه فرکانس های بالا رو شما چطوری اندازه بگیرین خودش یک مبحث علمی هست که میتونین روش کار بکنید به عنوان یک دانشجو. اما اینجا به عنوان یک پروژه ساده من میخوام بیام حالا یه سیگنال چه میدونم، اگر من 1 مگاهرتز قرار دادم برای فرکانس داخلی AVRم، یه سیگنال کیلوهرتزی رو بیام اندازه بگیرم، یا اگر 8 مگاهرتز گذاشتم خب حالا شاید به رنج مگاهرتز هم برسم. اما هدف برای من این مهمه که شما اکسترنال اینتراپت رو فرا بگیرید. به عنوان مثال از همین ابتدا من یک سیگنال سینوسی رو برای شما رسم کنم. خب این اگر خط صفر من باشه، من یک سیگنال سینوسی دارم به این صورت با یک فرکانسی. این فرکانس من چطوری مشخص میشه؟ خب از این ناحیه تا این ناحیه من که هست یک دوره سینوسی، خب تیه و اف من اگر تی بر حسب ثانیه باشه میشه 1 بخش بر تی بر حسب هرتز. خب من این رو چطوری میتونم اندازه گیری کنم با میکروکنترلر خودم؟ این یک تکنیک داره که با اکسترنال اینتراپت قابل پیاده سازی هست. من گفتم تی من میشه از این ناحیه تا این ناحیه. خب پس کافیه که بیام با میکروکنترلرم این تی رو حساب بکنم. اما شاخصه این نقطه که قرار حساب بکنم با این نقطه چی هست که تو جفتش متشابهن با هم دیگه؟ اینه که سیگنال من به طور افزایشی هست، یعنی از این قسمت که من دارم میام بالا و از این قسمت هم من دارم میام بالا. توی این نقطه این قضیه صادق نیست، یعنی من از مقادیر زیاد دارم میام پایین، اما اینجاست که هر دو دارم از مقادیر کم میرم به مقادیر بالاتر. خب کافیه من این رو یک مبنا برای خودم قرار بدم و بگم که دو نقطه متوالی که مقادیر دارن از مقادیر کم به مقادیر زیاد افزایش پیدا میکنن رو دو نقطه متوالی، دقت کنین، در نظر بگیر و فاصله زمانی این دو رو با همدیگه حساب کن. برای حساب کردن این تی هم من میتونم از تایمر کانتر استفاده بکنم که جلسه قبلی و جلسات قبلی اون برای شما توضیح دادم که کامل شما چطوری میتونین این کار رو انجام بدین. خب حالا اکسترنال اینتراپت داره میاد این کار رو برای شما انجام میده. یعنی چند مود در اختیار شما قرار داده. بنویسم external interrupt modes. 3 موردش مهمه، تقریبا 4 مورد حالا شما توی کد ویزارد میبینید که من 3 موردش رو میگم و 2 موردش رو باز عملا شما بیشتر شاید استفاده بکنید. یک مورد هست any change، یعنی هر تغییری که توی ورودی اکسترنال اینتراپت من رخ داد این وقفه اجرا بشه. خب توی یک سینوس که مدام در حال تغییره، این any change میشه تمام نقاط این سینوسی. خب پس اینجا برای من قابل استفاده نیست. اون برای یک سیگنالی خوبه که به عنوان مثال مقدار 0 داره و بعد توی یک ناحیه حالا یه اسپارکی میزنه، از 0 میره بالاتر، مقادیرش بیشتر میشه. اونجا رو ما میخوام تشخیص بدیم، نه واسه یک سیگنالی که همواره داره تغییر میکنه. یک مورد دیگه مودش هست rising edge و حالا بعدی هم بگم که مشابه همین هست تقریبا falling edge. خب
رایزینگ ایج یعنی چی؟ یعنی دقیقا همین، یعنی اونجایی که داره رایز میشه. و فالینگ ایج یعنی کجا؟ یعنی اینجا فال دقیقا داره کاهش پیدا میکنه. حالا این فال من داره کجا رخ میده؟ دقیقا میتونیم بگیم که توی ایج های ما، یا حالا اینجا رو شما ایج بگیرین یا توی سیگنال مربعی دقیق ترشه که ایج رو میبینید. این یه سیگنال مربعی، اینجا میشه رایزینگ ایج و اینجا میشه فالینگ ایج. این که حالا من اومدم سینوسی برای شما کشیدم برای این بود که شما یک مورد عملی رو ببینین مثل فرکانس برق شهر که حالا سینوسی هست یا خیلی از امواج دیگه که ما سینوسی هست. میخواستم یک مورد عملی رو به شما بگم، اما چون میکروکنترلر ما یک میکروکنترلر دیجیتال هست، یک سیستم دیجیتال هست، پس این مودهایی که برای این هم تعریف شده معنی نخواهد داشت مگر با سیگنال موج مربعی که سمت راست براتون ترسیم کردم که اینجا رایزینگ ایج و اینجا فالینگ ایج. این وسط هم که تقریبا تغییری نداره. البته اگر شما بخواید فرکانس سینوسی رو با میکروکنترلرتون اندازه بگیرین، این هم قابل انجامه. روشش هم اینه که شما با یک مقدار مقایسه‌ای بیان موج سینوسیتون رو تبدیل به موج مربعی کنین و بعد این موج مربعی رو حالا بیان فرکانسش رو اندازه گیری بکنین که میشه همون آنالوگ کامپراتور که با آپ اپ هم قابل پیاده سازیه و میسپارم به خودتون که میتونید برین مطالعه بکنین که چطور هست. در غیر این صورت اگر متوجه هم نشدین میتونین سوال بپرسین توی قسمت کامنت های سایت یا به طور مستقیم از خودم که بهتون بگم که چطور این کار میتونین انجام بدین. هدف ما اندازه‌گیری همین موج مربعی هست چون کاربردمون آموزشیه. خب من اگر بذارم روی رایزینگ ایج میشه یکی این نقطه و دیگری این نقطه. خب فاصله تی بین این دوتا رو من میخوام بیام اندازه گیری کنم. خب قبل از اینکه شروع بکنم به کار میرم توی محیط کد ویژن، کد ویزارد رو براتون باز میکنم. نحوه تنظیم کردن اینتراپت های خارجی رو، وقفه های خارجی رو برای شما توضیح میدم و بعد از اینکه اونجا رو با هم دیگه انجام دادیم اصلا شروع میکنیم کد نویسی رو و اینکه چطوری من خب بیام این کار رو انجام بدم. توی اینتراپت هم چی بنویسم، تایمر کانترم رو چطوری تنظیم کنم که زمان من رو اندازه گیری بکنه، فرمولم رو بنویسم و در نهایت که اون رو نمایش بدم روی LCD. توی محیط کد ویژن من دوباره کد ویزاردمون رو باز کنم. ATmega32 با فرکانس 1 مگاهرتز. میرم بخش اکسترنال اینتراپت. ما 3 تا اکسترنال اینتراپت در اختیار داریم توی IC ATmega32 0 1 و 2. 3 تاش هم با هم فرقی نمی‌کنن، فقط به این دلیله که شما 3 مورد در اختیار داشته باشین اگر 3 تا اینتراپت نیاز داشته باشین. من به عنوان مثال اینتراپت اول رو فعال میکنم تا مودهاش رو توضیح بدم. 4 تا مود داره، گفتیم 3 تا مودش بیشتر الان آموزشی مد نظر ماست و از این 2 تا مود آخر فالینگ ایج و رایزینگ ایج که من بهش نیاز دارم توی این برنامه و این پروژه که از اونها استفاده میکنم. خب قرارمون این بود که یا از رایزینگ ایج استفاده بکنیم یا فالینگ ایج، چون تقریبا اینجا دیوتی سایکل من 50% توی موج مربعی که میخوام بهش بدم فرقی نمیکنه که فالینگ ایج یا رایزینگ ایج رو استفاده بکنم. اما به عنوان مثال اگر شما حالا شکل‌های مختلف داشته باشین که اگر از روی رایزینگ ایج اون استفاده کنین یا فالینگ ایج اون فرکانسی که محاسبه میکنه فرق داشته باشه، میتونین هر کدوم از اینها رو انتخاب بکنین. من همین رایزینگ ایج رو انتخاب میکنم و میخوایم کدی که برای ما تولید کرده رو ببینیم. همون توضیحاتی که قبلا گفتم مطابقش شما یک حلقه وایل دارین که قرار همیشه اجرا بشه و یک اینتراپت روتینی که برای شما اینجا تهیه کرده و میتونین کد هاتون رو این قسمت بنویسین. خب من علاوه بر اینتراپت هم توی این پروژه
نیاز دارم به تایمر کانتر که تایمر کانتر 0 رو قرار فعال بکنم و همچنین LCD که حالا روی پورت A که نه، میام روی پورت دیگه این رو کانفیگ میکنم. صرفا میخوام که اینجا بگم شما به چه مواردی نیاز دارین. حالا بعد از این کد نهایی رو بهتون نشون میدم که چیکار کردم و با مجموع اینها با کدی که نهایتا تولید شده من میام کدنویسی نهایی رو بهتون نشون میدم که چطوری ما بیام فرکانس رو اندازه‌گیری بکنیم و روی LCD نمایش بدیم. دقت داشته باشید اگر من یک دوره رو برای تایمر کانتر تعیین کرده باشم و این اکسترنال اینتراپت رو هم اینجا فعال کنم، کاری که انجام میده اینه که وقتی رایزینگ اج اتفاق افتاد میاد روی اینجا. من عملکردی که دارم اینه که توی هر رایزینگ اج بیام مقدار رو اندازه‌گیری بکنم و اینجا دوباره صفرش بکنم تا دفعه بعدی که این میخواد بیاد به رایزینگ اج بعدی برسه تایمر کانتر من در حال شمارشه. اینجا دوباره روتین من اجرا میشه، باز اون مقداری که از روتین قبلی تا روتین فعلی زمانی رو که طول کشیده اندازه‌گیری میکنم، چرا که من توی هر دفعه اول اندازه‌گیری کردم و بعد مقدار رو صفر کردم تا دفعه بعدی. و خب متوجه هم هستم که تایمر کانتر من با چه فرکانسی داره شمارش میکنه. به عنوان مثال اگر گفتم با 1 مگاهرتز تو بیا شمارش انجام بده، یعنی هر یک دونه شمارش اون معادل 1 میکروثانیه هست. پس اگر TCNT من تا یک مقداری شمرده، اون مقدار رو ضرب در 1 میکروثانیه میکنم، عملا میشه مدت زمانی که طول کشیده. هرچند دقت داشته باشین که اوورفلو این وسط میتونه نقش داشته باشه. اگر مدت زمانی که از اینتراپت قبلی اکسترنال اینتراپتتون تا اینتراپت فعلیش مدت زمانی بیش از یک مقدار اوورفلوی تایمر کانتر شما طول بکشه، شما باید اوورفلوها رو هم در نظر بگیرین. توی هر اوورفلو یک مقدار متغیر رو یکی اضافه بکنین و بعد حالا محاسباتی که حتما خودتون متوجهش هستین. اما من فرکانس تایمر کانترم رو مقدار کمی انتخاب میکنم که با مشکل اوورفلو اینجا مواجه نشم و بتونم محاسباتم رو دقیق تر انجام بدم و با دردسر کمتر. پس بیام از اول تنظیمات رو مجددا برای این پروژه‌مون دیگه به طور دقیق تنظیم کنیم. IC من ATmega32، فرکانس من 1 مگاهرتز. میام توی اکسترنال اینتراپت 0 رو فعال میکنم، میذارم روی رایزینگ اج. میرم توی تایمر کانتر 0 هم رو با سیستم کلاک میذارم با فرکانس 977,000 کیلوهرتز. اگر خواستین دقیق تر داشته باشین حالا میتونین تنظیماتتون رو عوض بکنین یا میتونین که یک کریستال خارجی بذارین. اما اینجا خب من شاید دقت خیلی زیادی رو نیاز نداشته باشم. 977,000 کیلوهرتز تقریبا خب همون 1 کیلوهرتزه، یعنی با فرکانس 1 کیلوهرتز میشماره و هر یک مقدار TCNT من که داره میشموره معادل 1 میلی ثانیه هست. پس چون که داره با 1 کیلوهرتز تقریبا میشموره، من نیاز به اوورفلو اینتراپت و کامپر مچ اینتراپت اینجا نخواهم داشت، چون صرفا میخوام هر دفعه مقدار TCNT رو صفر بکنم و این رو فعال بذارم تا بشموره تا اینتراپت بعدی که ببینم به چه مقدار TCNT رسیده و فاصله زمانی رو باهاش محاسبه بکنم. و همچنین LCD که اون رو فعال میکنم روی پورت B هم میذارم، چون خیلی از مواقع هست که پورت A رو ما نیاز داریم برای مواردی مثل ADC و غیره و به چیز دیگری نیاز نخواهم داشت. من قطعه کد تولید شده رو اگر یک نگاهی بخوام بهش بندازیم این کد خواهد بود. من این رو سیو میکنم و کدها رو درون روتین های مختلفی که برامون ایجاد کرده مینویسم و توضیحات رو ادامه میدم. کدی که در عمل برای این کار من نوشتم و شما مشاهده میکنین. STDIO دیلی رو اضافه کردم چون هم نیاز داشتم به دیلی هم STDIO برای
اسپرینتف که میخواستم توی LCD استفاده بکنم. یه متغیر گلوبال تعریف کردم به نام فریک یا همون فریکونسی است و بافر که اولی برای محاسبه، فرکانس دومی برای نمایش روی LCD. این فرکانس رو هم گلوبال تعریف کردم. دقت کنین چون که قراره اون رو توی روتین اینتراپت بهش مقدار بدم و توی حلقه وایل ازش استفاده کنم روی LCD نشون بدم، پس حتما باید گلوبال باشه. کدی که توی اینتراپت وقف خارجیم انجام دادم توی روتینش براتون نوشتم اینه که فرکانس برابر است با 977 تقسیم بر TCNT 0. علت این که این مقدار رو هم نوشتم شما سمت چپ مشاهده میکنین فرمولش رو. من باید 1 تقسیم بر زمانی که گذشته تقسیم کنم بر حسب ثانیه که بشه فرکانسم. زمانی هم که گذشته هستش TCNT ضرب در مدت زمانی که طول میکشه 1 دونه TCNT اضافه بشه که باز اون مقدار هست 1 تقسیم بر فرکانس شمارش. ما تقریبا این رو میخواستیم 1 میلی ثانیه بگیریم، اما این توی فرکانس های بالاتر خطا رو میتونه خیلی ببره بالاتر. پس من تصمیم گرفتم که از خود عدد 977 استفاده بکنم، اشتباه هم نشه. اونجا گفته بودیم فرکانسش هست 0.977 کیلو هرتز که میشه خب همون 977 هرتز. و بر طبق فرمولی که سمت چپ میبینین این مقدار باید برای محاسبه فرکانس قرار داده بشه و TCNT هم که توضیح دادم برای چی باید انتهای هر اینتراپت روتین 0 بشه تا 0 بشه برای شمارش و محاسبه زمان از این اینتراپت که رخ داده تا اینتراپت بعدی. میام پایین تر توی وایل من اومدم LCD رو پاک کردم، با اسپرینتف گفتم frequency is و مقدار فرکانس رو در اون قرار دادم و روی LCD قرار دادم. 1 دیلی میلی ثانیه هم قرار دادم که 100 میلی ثانیه که همواره میکروکنترلر من درگیر نمایش روی LCD نباشه، کما اینکه اصلا نیازی نیست با این سرعت بخواد هی LCD رو رفرش بکنه. اسپرینتف و بیشتر از همه اسپرینتف حالا تا حدودی هم LCD پوتس دقت داشته باشین که یک سربار خیلی زیادی رو به میکروکنترلر من اضافه میکنه. کما فی سابق به شما گفته بودم که بعضی ها برای اینکه اصلا درگیر نکنن میکروکنترلر اصلیشون میان یه تاینی میذارن که اعمال مربوط به LCD رو فقط اون تاینی انجام بده. ولی خب حالا ما چون نیازی خاصی بهش نبود، اونقدر سرعت نیاز نداشتیم، این رو گذاشتیم. میرم توی محیط شبیه ساز. من اومدم یک موج مربعی رو به اینتراپت 0 هم وارد میکنم. اینتراپت 0 پیک تو پیک من از 0 تا 5 ولت. فرکانس هم رو به عنوان مثال 20 هرتز قرار میدم و اگر اجراش بکنم میبینین که فرکانس رو حالا با یه خطا بین 19 تا 20 داره به من نشون میده. ضمناً اگر شما به صورت عملی این مدار رو ببندین، این تغییری که میبینین بین 19 20 هم انجام میشه در عمل من مشاهده نکردم و اگر عملی ببندین دقتش خیلی بیشتر از اینه. صرفاً محیط شبیه ساز داره حالا این خطا رو بهمون نشون میده. شاید میخواسته خطای محیط واقعی رو مدل بکنه ولی خب خیلی دقیق نیست. من فرکانسم رو اگر بیام از 20 به 50 هرتز هم تغییر بدم دوباره اجرا کنم، میبینین که بین 48 تا 51 نشون میده که باز حالا خطاش توی محیط شبیه ساز برای من بیشتر شده. کما اینکه اگر عملی انجام بدین دقیقاً همون 50 رو بهتون نشون میده بدون مشکل. امیدوارم این جلسه هم برای شما مفید بوده باشه. تا جلسه آینده که سراغ مباحث پریفرال یوزارت یا همون ارتباط سریال میریم، یک مبحث واقعا پرکاربرد هست. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. ممنون از اینکه تا اینجا گوش فرا سپردید. خدا نگهدار شما.